با مناسبت 83 سالگرد زادروز استاد بازار صادق. من مرا بدبخت باشم لیک باشم شاعره، من مرا سرسخت باشم لیک باشم شاعره، من که همچون سعد سلمان با گناه شاعری در چاه زندانم کنند، چون هلالی شعر در لب سنگ بارانم کنند. گر بمیرم همچو فردوسی مرا بر مزاری خلق نگذارند، لیک شعر در حلقم بمیرم، شعر در دستم بمیرم، شاعری خلقم بمیرم. در آینه آینه ای رو جسته ندیدم، مژگان به هم روی برو جسته ندیدم، در زیر منح طوق گلو جسته ندیدم، خود را همه چشم از همه سو جسته ندیدم. پرسیدم از آینه که آن گونه من کو، ای آینه آن گونه گلگونه من کو، در روی من آن رنگ دیگرگونه من کو، پیرار و پررینه و پارینه من کو. آینه به من گفت که آن سال همه را خورد، آینه به من گفت که آن سال همه را خورد، من سال خوری میکنم و سال مرا خورد، من وقت کشی میکنم و وقت مرا کشت، من روز کنم کور و مرا روز کند کور. در خواب شبم هنوز به خاطر من در تن کودکی فرو رفتم، در خواب شبم هنوز به خاطر من در تن کودکی فرو رفتم، در جاله توت و توت بارانش یک مشت یتیم خفته می دیدم، خواهر به بغل گرفته خواهر را، دادر به بغل گرفته دادر را. وقتی که سپیده دیگ گردون را چون مادر من بریگ می شوید، وقتی که سپیده گاو گردون را چون مادر من پگاهی می دوشد، با شیرشیر شیر می شوم بیدار، با شیرشیر شیر می شوم بیدار، با شیرشیر شیردوشی مادر. من در تن کودکی ایمان هر بار چون مرغ پگاهی می شوم بیدار، چون مرغ پگاهی سینه می کوبم، چون مرغ پگاهی می کنم کو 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 خواهرکان خانه روبم کو، 100 سال دراز خانه نارفته کو، دادرکی خانبانم کو، 100 سال دراز خانه بی صاحب کو، مادرکی صغیربانم کو، 100 سال دراز دیگ ناشسته، دیگ و طبقش بریگ ناشسته، دیوار گل و سایه روشنها، دیوار دل و سایه روشنها. در شاخ چنار خلطه مهتاب، از خلطه سینه می چکد زرداب.